گاه برای بهتر دیدن باید چشم از روشنای خیره کننده برگرفت. برای ژرف‌تر اندیشیدن باید در سایه گام نهاد. سایه راز نهان زیبایی است. در جهانی که خورشید بی امان میتابد، سایه پناهی است برای آرامش. در کنج خاموش اتاق، زیر رخبامی کشیده یا در سایه سار حیاتی کهنسال، معنای سکوت آرام آرام جان میگیرد. درود بر شما همراهان عزیز پادکست تاقچه. این اپیزود در ستایش سایه نام دارد، برگرفته از کتابی که جونیچیرو تانیزاکی، نویسنده بزرگ ژاپنی، آن را در سال 1933 نوشت، 10 سال پس از فاجعه زلزله توکیو، در جهانی که همه چیز در حال بازسازی بود. کتابی که به سرعت جایگاهی ماندگار در حوزه زیبایی شناسی شرقی یافت. کتاب در ستایش سایه‌ها تنها درباره معماری نیست، بلکه درباره فلسفه زیستن، درک فضا و رابطه عمیق و فراموش شده انسان با نور و تاریکی است. پیتر زومتور، معمار بزرگ سوئیسی، میگوید تانیزاکی سایه را می‌ستاید و سایه نور را. سایه مترادف سکونت است، جایی که موجودات زنده در برابر خشونت طبیعت در آن پناه می‌جویند، همان جایی که حشرات زیر سنگ‌ها از تابش سوزان خورشید می‌گریزند و انسان زیر سایه سقفی به آرامش می‌رسد. سایه نخستین چهره سرپناه معماری است، مرزی که از روشنایی بی‌پایان روز جدا می‌شود و فضایی برای آسایش و خلوت می‌آفریند. سایه و سکوت دو عنصر رازآلود مشرق زمینند. در این اپیزود به ستایش سایه‌ها از زبان تانیزاکی خواهیم پرداخت. به رمز و راز نیم سایه‌ها، به سکوتی که در تاریکی پنهان شده و به زیبایی پنهانی که تنها در غیاب نور حقیقت خود را آشکار می‌سازد. از تفاوت نگاه ما و غرب به روشنایی خواهیم گفت و خانه‌هایی که سکوت و نیم سایه را در آغوش کشیدند. با اندیشه تانیزاکی همراه می‌شویم تا رد پای سایه را در معماری ژاپن و ایران دنبال کنیم. نگاهی بیاندازیم به بازی نور و سایه شوجی و اوروسی، به مسجد شیخ لطف‌الله، کلیسای نور و موزه هنرهای معاصر تهران. با ما همراه باشید. یکی از شباهت‌ها در طرز فکر ژاپنی و ایرانی این است که زیبایی را نه در خود اشیا، بلکه در فضای خالی بین آنها و در تاریک روشن‌هایی جستجو می‌کنیم که بر اثر بازی سایه‌ها و نور در تاریکی مابین اشیا پیش می‌آید. سایه در شرق عنصری اساسی در معماری است، جایی است که نور می‌آید تا اندکی درنگ کند و فضایی برای سکوت و تأمل و خلوت بیافریند. در شاهنشین ژاپنی، در ورای کاغذهای نیمه شفاف شوجی، سایه‌ها با وزش نسیم به رقص در می آید و نور را به شکل نیم سایه‌های ملایم فروتنانه به درون دعوت می کند، بی آنکه چشم را خیره سازد. در معماری ایرانی، سایه در گوشه و کنار حیاط مرکزی و پشت اوروسی‌ها آرام می گیرد. در زیر ایوان‌های خنک، در شبکه‌های مشبک نورگیرها یا در شبستان‌هایی که از سقف نور می‌گیرند، نور به آرامی از صافی می‌گذرد، رنگین یا ملایم می‌شود و سایه‌ای که بر دیوار و سقف می‌نشیند، داستانی تازه می‌سازد. سایه نه تنها تابش آفتاب را نرم می‌کند، بلکه فضایی برای خلوت و تأمل می‌آفریند. اما در غرب نور بیشتر و مستقیمتر همیشه مطلوب است. معماری غربی با پنجره‌های بزرگ، دیوارهای شیشه‌ای و فضاهای باز تلاش می‌کند نور را به هر گوشه‌ای از فضا برساند. این تفاوت نه تنها در فضای داخلی بلکه در بیرون نیز آشکار است. فرنگی‌ها از نماهای روشن و براق در نماها استفاده می‌کنند
و در سقف اتاق رنگ‌های روشن به کار می‌برند تا سایه را از همه جا بتارانند. در باغ‌ها و حیاط‌ها چمن‌های کوتاه و یک دست می‌کارند، حالان که در شرق درختان سایه‌گستر و رستنی‌های پرشاخ و برگ ترجیح دارد. شاید فراتر از نیاز به نور و سایه بر اساس جغرافیا و اقلیم، تفاوتی عمیق‌تر در نگاه به جهان میان شرق و غرب نهفته باشد. تانیزاکی معتقد است که این اختلاف سلیقه به دلیل این خلق و خوست که ما در شرق محیط را آنگونه که هست میپذیریم و تاریکی ما را نمیآزارد. نور اگر کافی نبود، با غور در تاریکی زیبایی‌های آن را کشف می‌کنیم. اما بلند پروازی غربی ها که در پی تغییر همه چیز هستند، مدام فضاها را روشن‌تر می‌سازد تا کوچکترین سایه ها را هم بتارانند. رنسانس با تأکید بر پرسپکتیو و روشنایی، نور را به ابزاری برای نمایش واقعیت تبدیل کرد. هرچه نور بیشتر، حقیقت آشکارتر. اما در شرق، نور با فروتنی به سایه مجال حضور می‌دهد. سایه نه برای پنهان کردن، بلکه برای آشکار ساختن حقیقت درون است. در معماری سنتی ایران و ژاپن، نور همیشه از میان حائلی به فضا راه می‌یابد. اما آیا هرچه نور محیط بیشتر باشد برای تمام فعالیت‌ها مناسب‌تر است، یا گاه آنچه که باید از فضا دریابیم تنها در نیم سایه‌ها و در حاله‌ای از راز و رمز معنا می‌یابد؟ روایت نور و سایه در دو جهان شرق و غرب متفاوت است. شرقی که حضور سایه را می‌ستاید و غرب که در پی فتح نور است. در این اپیزود ما در کنار تانیزاکی به رموز سایه ها خواهیم پرداخت، به ستایش فضایی که نه تنها در روشنایی بلکه در خاموشی سایه ها نیز سخنها دارد. در زمانه‌ای که نور مصنوعی بیوقفه بر ما میتابد، تانیزاکی با صدایی آرام و اندیشمندانه ما را به تماشای چیزی دعوت می‌کند که گویی از خاطره جمعیمان پاک شده: سایه. او هشدار می‌دهد که تقلید کورکورانه از مدرنیته غربی نه تنها ما را از اقلیم و فرهنگمان دور کرده، بلکه زیبایی‌های پنهان در نیم سایه‌ها، سکوت و درونی ترین لایه‌های فضا را از یادمان برده. معماری مدرن استفاده از رخبام را نوعی جنایت می‌دانست و جعبه‌های سفید انتزاعی را نماد صداقت و درستی. اما در زادبوم معماری ژاپن، خانه‌ها زیر سایه سنگین بام‌های کشیده یا همان رخبام‌ها پناه می‌گرفتند. در معابد و عمارت‌های سنتی ژاپن، بام‌های سفال پوش پیش آمده در چهارسو بنای اصلی را در پناه سایه‌سار عمیق و وسیعی فرو می‌بردند. حتی در روشن‌ترین ساعت‌های روز، ورودی، پنجره‌ها و دیوارها در این تاریکی آرام ناپدید می‌شدند. گویی نخست چتری گسترانده می‌شد تا بر زمین سایه افکند و آنگاه خانه در دل این سایه‌سار نیمه تاریک ساخته می‌شد. در معماری درونگرای ایرانی نیز این سایه‌سار به شکل دیگر اما با همان کار کرد از دل حیاط مرکزی و گودال باغچه برمیخواست و به زیبایی درونی فضا معنا میبخشید. این شیوه به مسائل اقلیمی و فرهنگ ارتباط داشته. نیاکان ما زیبایی نهفته در سایه را کشف کرده و از آن برای زیبا کردن فضاهای درونی بهره بردند. در معماری سنتی ژاپن، حتی زمانی که پرتو خورشید زیر سایه‌سار عمیق رخبام کند و ملایم می شود، باز هم با واسطه وارد خانه می شود. این نور از پشت کاغذهای نیمه شفاف شوجی آرام و دزدانه به درون می خزد، بی آنکه چشم را برآشوبد. روشنایی غیر مستقیم حاصل از آن حس و حالی نرم، لطیف و شاعرانه به فضا می بخشد. نور و سایه در این بازی خاموش جلوه‌ای می‌آفرینند که از هر آرایه‌ای دلنشین‌تر است و تماشای آن هرگز خسته کننده نمی‌شود. در شاهنشین ژاپنی توکوناما، همین نیم سایه‌ها به گل‌های خشک و تومارهای آویخته عمق و معنا می‌بخشند.
نور ضعیف و وضوح اندک خود بدل به زبانی رازآلود می شود. زبانی که در معابد نیز جاری است، جایی که تاریکی آرام و مه‌آلود فضا را به حضوری قدسی و شگفت بدل می کند. تانیزاکی می نویسد روشنایی برق آنچنان همه جا را فرا گرفته که ما را از یادآوری تاریکی های مواج و در عین حال درخشان گذشته باز داشته است. تاریکی هایی که به فضا حالتی وهم‌آلود و رازناک می بخشیدند. در ژاپن قدیم دنیایی از سایه ها درون خانه ها شکل می گرفت و زن را همچون نگینی سپید در تاریک ترین گوشه‌اش می نشاندند. گویی روشنترین و خالصترین چهره در میانه تاریکی می درخشد. و این تنها خانه نیست که از زیبایی سایه ها تهی شده، بلکه یکی از پیامدهای روشنایی افراطی در فضاها محروم ماندن از لذت‌های لطیف و فراموش شده طبیعت است. لذت‌هایی همچون تماشای مهتاب زیر قرص کامل ماه که حس و حالی شگرف و معنایی دیگر به شب می‌بخشد. امروزه حتی در مراسم‌های خارج از شهر نیز به دلیل چراغانی و نورهای مصنوعی امکان تماشای نور بدر پاییزی از بین رفته. همان ماه کاملی که به اعتدال پاییزی نزدیک است و به دلیل همزمانیش با فصل برداشت محصول آن را ماه خرمن نامیدند. او همچنین به هدر رفت انرژی و افزایش گرمایش به عنوان پیامدهای دیگر روشنایی افراطی در فضاهای داخلی و بیرونی اشاره می‌کند، در حالی که سایه، نسیم و تهویه طبیعی موهبت‌هایی هستند که معماری سنتی به خوبی درکشان کرده بود، اما در معماری مدرن به فراموشی سپرده شدند. تانیزاکی در آخرین گلایه‌هایش از دشواری‌هایی می‌گوید که سالمندان در دنیای امروز با آن روبرو هستند. در گذشته سالمندان همواره مورد احترام بودند، اما دنیای مدرن روی خوشی به آنها نشان نمی‌دهد. گویی خیابان‌ها، تقاطع‌ها، چراغ‌های راهنما، سیستم‌های حمل و نقل عمومی و حتی منوی رستوران‌ها برای حضور و راحتیشان طراحی نشده است. انگار تمدن به نقطه‌ای رسیده که به سالمندان می‌گوید بهتر است در خانه بمانید. در کنار این از نابودی جنگل‌ها، تپه‌ها و ربودن سایه درختان برای توسعه زیرساخت‌ها نیز گلایه دارد. سایه‌هایی که زمانی پناه و آرامش بودند. سنت مشرق زمین زیبایی را نه در روشنایی مطلق بلکه در نیم سایه ها می جوید. تانیزاکی در ستایش سایه ها با نگاهی شاعرانه ما را به دنیایی دعوت می کند که در آن نیم سایه ها حامل معنا، وقار و آرامشند. او زیبایی را نه در نور تند و اشیاء درخشان بلکه در سطوح مات، تیره، کهنه و فروتنانه می بیند. کاغذ که در شرق اختراع شده برخلاف کاغذ سفید و براق فرنگی کاهی رنگ است، لطیف و مرطوب است، نور را جذب می کند و صدای خشخش ندارد. برخلاف ظروف براق فلزی که از غرب وارد شده، ظروف مورد علاقه ژاپنی‌ها از جنس یشم کدر، لاک تیره و شیشه‌های مات بوده، یا ظروفی فلزی با زنگاری کهنه که ارزششان را نه کمتر بلکه بیشتر و دلپسندتر می ساخته. تانیزاکی اشاره می کند که این اشیا برای درخشیدن در نور لرزان شمع طراحی شده. او از لذت تماشای ظروف قدیمی در فضاهای نیمه تاریک می نویسد، جایی که هر خط و نقش آرام و رازآلود ظاهر می شود. استادکاران قدیم هنگام تزیین و نقاشی این ظروف همین نور کم را در نظر داشتند، درست مانند آنچه در سفره‌های سنتی ایرانی رخ می‌دهد. ظروف رنگین در ورای نور ملایم عروسی شاهنشین جلوه‌ای دیگر می‌یابد. در معماری سنتی ایران نیز طاقچه‌ها، عروسی‌ها، نورگیرها و چینش فضاهای پر و خالی به گونه‌ای است که نور هرگز بی‌واسطه وارد نمی‌شود. نوری معلق، نرم و دارای وقار در فضاها جاری است. سایه نه تنها از شدت تابش می‌کاهد، بلکه به فضا ژرفا و معنا می‌بخشد. این ترکیب نور و تاریکی تجربه‌ای مراقبه‌وار می‌سازد
که رگه‌هایی از ذهن یا عرفان در خود دارد، لحظه‌هایی برای درنگ، آرامش و تأمل. از دیگر نمادهای نگاه شرقی به درخشش در تاریکی میتوان به استفاده از تزئینات طلا و نقره در فضاهای تاریک اشاره کرد. قشر نازک طلایی در کاغذ طلا یا گرد طلای تزئینات و نقوش در نیمسایه‌ها می‌درخشد و انعکاسی رؤیایی از نور می‌آفریند. استفاده از زر و سیم در جامه‌های قدیمی نیز به همین دلیل بوده، همان گونه که روشنایی در آینه‌کاری‌های ایرانی یا تذهیب‌های طلایی کتاب‌های خطی انباشته می‌شده. در لباس‌های سنتی نیز همین اصل رعایت شده. جنس و رنگ لباس‌ها با رنگ پوست شرقی هماهنگ بوده و پوست زرد یا سبز فام را که متفاوت از پوست سفید مردم فرنگی است به خوبی جلوه می‌دهد. حتی صحنه تئاتر سنتی ژاپنی با نور کم بیش از آن که چیزها را نشان دهد، حالتی روحانی و خیال‌انگیز خلق می‌کرده و در ترکیب با لباس‌های سنتی ژاپنی، زیبایی مردانه شرقی و ابهت و شکوهش و ظرافت و زیبایی زنان و چهره آنها را به بهترین نحو نمایش می‌داده است. تانیزاکی در یکی از بخش‌های کتاب جسورانه به موضوعی می‌پردازد که شاید برای بسیاری ناخوشایند یا حتی مایه شوخی باشد: فضای سرویس بهداشتی. او بی هیچ پرهیز یا تعارف با نگاهی عمیق به ویژگی‌های تنانه انسان از پیوند ریشه‌دار ما با جهان سایه‌ها می‌گوید. در نگاه او مستراح سنتی ژاپن نه فقط مکانی برای ضرورت‌های جسمانی بلکه فضایی برای آرامش است. بنایی ساده و جدا از خانه در میان سایه‌سار بیشه‌ای که بوی خزه‌های نم خورده و برگ‌های سبزش در هوا جاری است. جایی برای خلوت، درنگ و حتی مراقبه. تانیزاکی تجربه استفاده از این فضا را با سبک نوشتاری آزاد زوی هیتسو با زبانی نرم و شاعرانه روایت می کند. دیوارهای چوبی که برخلاف کاشی‌های سفید براق گرما و صمیمیت دارند، روزنی در بالا برای دیدن آسمان و شاخ و برگ درختان و دریچه‌ای کم ارتفاع در پای دیوار برای بیرون ریختن خاک و خاشاک که از آن میتوان به صدای بارانی که از برگ‌ها یا رخبام فرو میچکد گوش سپرد. او این فضا را سرشار از الهام میداند، جایی برای گوش سپردن به جیرجیر حشرات، آواز پرندگان و نگریستن به آسمان مهتابی در گردش 4 فصل و درک زیبایی‌های گذران آن. همانجاست که گاه شاعری لحظه‌ای گذرا را چون شبنمی بر برگ در 17 سیلاب می نشاند تا طبیعت، زمان و فضا را در کمترین واژه‌ها به شعری کوتاه و بی زمان چون هایکو بدل سازد. در این توصیف بی‌پروا، تانیزاکی نه تنها جسارت فرهنگی نشان می دهد، بلکه به یاد می آورد که اگر یافتن معنا در سایه را به نگاهمان آموخته باشیم، حتی در ساده ترین و به ظاهر بی اهمیت ترین فضاها امکان درک ژرف‌ترین زیبایی ها وجود دارد. تانیزاکی ما را با این اندیشه تنها می گذارد که در جهان پرهیاهو شاید آنچه بیش از همه نیاز داریم بازگشت به سکوت و سایه است. سایه در فرهنگ شرق نه نشانه فقدان نور بلکه ظرفی برای معناست، ظرفی که میتوان در آن سکونت کرد، اندیشید و زیبایی را در نجواهای تاریکی دریافت. تانیزاکی در تأملی ژرف این پرسش را پیش می کشد: اگر شرق به جای غرب مسیر دانش و فن را در سده‌های اخیر پیموده بود، آیا جهان ما همین گونه بود؟ اگر ابزارها، شیوه‌های سکونت، لباس پوشیدن، حتی تولید کتاب برخواسته از روح شرقی ما شکل گرفته بود، چه جهانی ساخته می‌شد؟ او می‌نویسد که اینها شاید تنها خیالات یک نویسنده باشد، رؤیای دنیایی که هرگز شکل نمی‌گیرد.
اما این رویا آینه‌ای است برای تأمل در آنچه از دست رفته. شاید در آن جهان خیالی ابزارهای پخش موزیک با تمرین موسیقی ما هماهنگ بودند. سینما و ابزار و زیبایی شناسیش از تاریکی ها و سکوت الهام می گرفت و معماریش متفاوت از شکل امروز و در ستایش نیمسایه ها ساخته می شد. اما آنچه رخ داد اتفاق دیگری بود. غرب راه خود را منطقی و استوار پیش رفت تا به جایگاه کنونی رسید، اما ما به جای ساختن جهانی بر پایه خلق و خوی و فرهنگ خویش فراورده های جهان غرب را پذیرفتیم بدون آنکه پرسش کنیم آیا این همه با ما و خاک و خیال ما سازگار است؟ و شاید همین است که سبب شده معماری، طراحی، حتی ابزارهای روزمره مان به جای آنکه از تار و پود فرهنگ ما برآمده باشد، تنها بازتاب تقلیدی از جهان دیگرند. اما پرسش همچنان باقی است. اگر جهان مدرن را ما ساخته بودیم، آیا نور و تاریکی، سکوت و صدا یا خانه و خیابان این گونه بودند؟ برای درک بهتر مفهوم نیمسایه و نسبت آن با معماری شرق، نگاهی به دو نمونه شاخص از عناصر معمارانه در ایران و ژاپن بیاندازیم: شوجی و اوروسی، دو عنصری که در عبور نور از کاغذ و شیشه روح مشترک ستایش نور و سایه را در خود دارند. شوجی جدا کننده ای از پرده های کاغذی نیمه شفاف بر روی قاب شبکه‌ای چوبی است که در معماری سنتی ژاپن نور را با ملایمت به درون دعوت می‌کند. از آن سو اوروسی ایرانی پنجره متحرک چوبی است که نور را از پشت شیشه‌های لاجوردی، سبز، قرمز یا زرد می‌تاباند و بر زمین فرش رنگ می‌گسترد. این دو با تمام تفاوت‌ها در جستجوی فضایی برای مکث و زیستن در مرز نور و سایه هستند، یکی در سکوت و دیگری در آواز رنگ. در خشت خیال که موضوع اپیزود قبلی بود، به نور و رنگ در معماری ایران و بازی نور که از نورگیرهای سقفی یا شیشه‌های رنگی اوروسی به داخل فضاها راه می‌یابد اشاره کردیم. در آن کتاب آمده که نور در معماری ایران شأن خاصی دارد و در فضاهای داخلی بیشتر میل به نورپردازی و بازی با نور است که به چشم می‌خورد تا قصد روشن کردن فضاها. پنجره‌های کوچک که اغلب در متن تاریکی قرار می‌گیرند یا نورگیرهای سقفی که نور را بر سطوح پرشکنج سقف‌ها می‌تابانند، درخشندگی نور را بیشتر به رخ می‌کشند. همه ما با حس و حال نور غبارآلودی که از روزن سقف در فضاهای نیمه تاریک بازارهای سنتی میتابد و آرامشی که در مقایسه با محیط پرنور بیرون ایجاد میکند آشنا هستیم. شوجی و اوروسی تنها به عنوان پنجره عمل نمی کنند، بلکه به عنوان پرده نیمه شفاف حریم خصوصی را حفظ کرده و ارتباطی ظریف بین داخل و خارج برقرار می سازند. شوجی با سکوت و آرامش ذاتی خود و اوروسی با بازی رنگ و نور و هر دو به آفرینش فضایی شاعرانه و معنوی کمک می کنند. اگر بخواهیم اتاق پذیرایی سنتی ژاپنی را به نقاشی آب مرکب آن اقلیم تشبیه کنیم، شوجی همان لایه کمرنگ و مه‌آلود مرکب است و شاهنشین قسمت‌هایی است که مرکب تیره با غلظت تمام عمق می‌آفریند. اوروسی نیز گویی تکه‌ای از یک مینیاتور ایرانی است که قاب گرفته و در آستانه پنجره نهاده شده. شیشه‌های رنگی اوروسی نور را به رقصی از رنگ و سایه بدل می‌کنند. در مینیاتور ایرانی رنگ‌ها به گونه‌ای پراکنده شده اند که چشم بیننده را در فضا به گردش درآورند، بی آنکه مرزی میان پیش زمینه و پس زمینه احساس شود. در شاهنشین اوروسی هم به جای آنکه رنگ روی دیوار ثابت باشد، حرکت می‌کند و با آفتاب صبح تا غروب جابجا می‌شود و فضایی سیال می‌آفریند.
رنگ در اینجا روایتی است از لحظه ها. نوری که از پس شیشه ارسی عبور می کند گاه چون آبی لاجوردی کاشی است، گاه سبز برگ های سرو، گاه سرخ گل انار و همه با هم پرده ای از خیال می سازند. احمد شاملو چنین سروده: میخواهم خواب عقاقی ها را بمیرم، خیالگونه در نسیمی کوتاه، در باغچه های تابستان، خیس و گرم به نخستین ساعات عصر، نفس اطلسی ها را پرواز گیرم، در آخرین فرصت گل و عبور سنگین اطلسی ها باشم بر تالار ارسی به ساعت 7 عصر. شاید خواب عقاقی ها همان حسی است که از پشت رنگ تابی ارسی جایی میان خیال و حضور در سایه های نرم شکل می گیرد. این بازی شاعرانه گویی از همان جهان آمده که تانیزاکی آن را می ستاید، جهانی از نیم سایه با سکوتی نهفته و نوری که تنها برای آشکار کردن رازهای درون است. در ادامه سفر در میان سایه ها نگاهی خواهیم داشت به 3 اثر شاخص که هر یک به شکلی خاص و عمیق زبان نور و سایه را می شناسند. از شکوه معنوی مسجد شیخ لطف‌الله تا سکوت مینیمالیستی کلیسای نور تادائو آندو و در نهایت تجربه بیواسطه نور در گالری های موزه هنرهای معاصر تهران. در مسجد شیخ لطف‌الله نور و سایه بخشی از تجربه زیبا شناختی و معنوی اند. حرکت در دالان تاریک ورودی و رسیدن به گنبدخانه با نورگیرهای زیر گنبد نوعی سیر روحانی از ظلمت به نور را تداعی می کند. گویی مخاطب در مسیر اشراقی از جهان مادی به عالم معنا گام برمی دارد. نور طبیعی نرم و کنترل شده از روزنه‌های متعدد زیر گنبد و نورگیرهای مشبک به درون میتابد و به جای روشنایی مطلق فضایی سرشار از خلوت و تمرکز پدید می‌آورد. سایه در این فضا بستری برای تبلور معناست، سایه‌ای زنده که با حرکت خورشید تغییر می‌کند و فضا را به مثابه کیفیتی پویا زنده نگه می‌دارد. این مسجد بازتابی است از زیبایی در نیم سایه، گویی تحقق عینی فلسفه تانیزاکی در ستایش سایه هاست. در کلیسای نور اثر تادائو آندو، نور و سایه در یک رقص دائمی به هم می‌پیوندند و از هم جدا می‌شوند. اینجا نور نه فقط یک منبع روشنایی بلکه عنصری معمارانه است که به فضا حیات می‌بخشد. آندو به جای غرق کردن فضا در روشنایی کامل، سایه را به عنوان یکی از مهمترین عناصر فضایی به کار می‌گیرد. در این کلیسا نور از میان شکاف‌های باریک دیوارهای بتونی عبور می‌کند و صلیبی درخشان را بر دیوار به تصویر می‌کشد. این نور در تضاد با تاریکی عمیق فضای داخلی معنویتی بی‌بدیل را به فضا می‌بخشد. هر بار که نور از این صلیب عبور می‌کند، سایه‌ها تغییر می‌کنند و فضا به نوعی از سکون و حرکت همزمان می‌رسد. در موزه هنرهای معاصر تهران اثر برجسته کامران دیبا، نور و سایه به شیوهی دیگر هنرمندانه به یکدیگر می‌آمیزند و فضایی را خلق می‌کنند که هم مدرن و هم عمیقاً ریشه‌دار در سنت‌های معماری ایران است. این موزه که الهام گرفته از بادگیرها و ثبات‌های سنتی است، نه تنها با فرم‌های ساده و حجم‌های بتونی خود به هنر مدرن اشاره دارد، بلکه با بازی نور و سایه درون فضا تجربه‌ای شاعرانه را به مخاطب ارائه می‌دهد. در این فضا نور طبیعی از نورگیرها و روزنه‌ها به طور هوشمندانه به داخل نفوذ می‌کند، اما هیچگاه در فضا غالب نمی‌شود. سایه‌ها به آرامی بر دیوارهای خمیده و کف‌های سنگی می‌خزند و حس آرامش و خلوت را به مخاطب هدیه می‌کنند. در گالری‌های داخلی نور نه تنها برای روشنایی آثار هنری
بلکه برای خلق حسی از تعمق استفاده شده. در پایان تانیزاکی پس از ستودن دوران سایه‌ها با نگاهی واقع گرایانه به ما یادآوری می‌کند که جهان گذشته هرچند دوست داشتنی دیگر بازگشت پذیر نیست. به قول فریدون مشیری، شمع خاموش شد از تندی باد، اثر از سایه به دیوار نماند، کس نپرسید کجا رفت که بود که دمی چند در اینجا گذراند. حتی خودش با همه شیفتگیش به فضای سنتی ژاپن اعتراف می‌کند که تلاشش برای ساخت خانه‌ای مانند خانه‌های قدیم به بنبست رسیده. نه روشنایی برق، نه تأسیسات امروزی، نه مصالح صنعتی و نه سبک زندگی مدرن دیگر مجال آن معماری درونگرا و ساکت را نمی‌دهد. میگوید تقلید صرف اداست و هیچ چیز مضحک‌تر از آن نیست که بخواهیم به ظاهر چون گذشتگان زندگی کنیم بی آنکه با جهان امروز همنوا باشیم. اما در همین جهان پرنور، پرسرعت و پرصدا تانیزاکی چراغی روشن می‌کند، نوری از جنس سایه روشن تا دست کم در ادبیات آن جهان آرام و رازآلود را زنده نگه دارد. می‌خواهد اگر نتوانست با چوب و کاغذ و شوجی خانه سنتی بسازد، در ذهن و خیال ما عمارتی از نیمسایه و سکوت و حضور نسیم بنا کند. او از ژاپن میگوید، اما صدای نوشتارش صدای همه شرق است. سرخوشی تنانی آشنای ما در معماری پدیدارشناسانه نیز هست. ما نیز نیمسایه را میشناسیم، خلوت را میخواهیم و در تاریکی آرام حضور خود را باز میابیم. در اپیزود آینده پادکست طاقچه به دنیای بوتیقای فضا قدم خواهیم گذاشت. کتابی از گاستون باشلار، فیلسوف و شاعر. اگر تانیزاکی از سایه و سکوت سخن میگوید، باشلار از خیال و خاطره روایت میکند. از زیر شیروانی هایی که بوی کودکی میدهد و از حیاتهای خاموش و اتاقهایی که با رویاها نفس میکشد. کتاب در ستایش سایه‌ها و بوتیقای فضا دو راه متفاوت برای هدفی مشترکند: کشف معنای پنهان در فضا، یکی با سایه، دیگری با خاطره، یکی از ژاپن، دیگری از فرانسه. با ما در اپیزود بعد همراه باشید. من بهزاد میرزایی یگانه هستم، میزبان شما در پادکست طاقچه. برای مشاهده نسخه تصویری این اپیزود و تصاویر مرتبط به وبسایت هنر معمار سر بزنید. اگر این پادکست برایتان الهام بخش یا سودمند بود، آن را با دیگران به اشتراک گذارید و نظراتتان را با ما در میان بگذارید. در روشنی خرد و سایه خیال تا دیداری دیگر، بدرود.